داشت ما در خدمتیم. ما بنز پیاده شدیم رفتیم رسیدیم به یه دورایی ستاره‌اش خراب بود، وسط چهارراه گیر کرده بودیم، آفتاب تو سرمون، هوا هم تاریک، از سرما داشتیم یخ می‌بسیم. ما تابستون بود، هوا گرم بود. رفتیم رسیدیم به یه دیوار بلوکی، از دیوار گلیه رفتیم بالا، رسیدیم به باغ پرتقال. اولو داشت یکی قد داشتیم انار میچیدیم، صاحب باغ انجیر اومد برام گفت خسارت تمام شله باید بدیم، پول آلبالوها داریم. باغ گیلاس دادیم بیرون، یکی از بچه‌ها چند تا سیب زمینی از باغ اندونو با خودش آورد. گفتیم کی خربزه میخوره گوجه بنداز تو راه، هویش خراب میشه. گفت من سیب زمینی دوست دارم، خیار آوردم که با گوجه بزنیم. آقا هیچ کاوای بردیم رسیدیم به یه بیابونی خشک و بی آب و علف، یه قطره آب اونجا پیدا نمی‌کردی، دریاش اینقدر زلال بود دوست داشتی فقط نگاهش کنی. یکی از بچه‌ها رفت نوشابه گرفت با نفت آتیش درست کردیم، شب خوابیدیم اونجا، صبح بلند شدیم دل درد گرفتیم، رفتیم دکتر مغز اعصاب گفت چشاتون سنگکلیه گرفته، باید قلبتون گچ بگیرید تا پاتون خوب بشه. ما هم با همون دست درد اومدیم اینجا به امید روزی که براتون یه ترکیبی بزنم همه کرکوپرشون بریزه.